فدراسیون بین‌المللی جامعه‌های حقوق بشر و جامعه دفاع از حقوق بشر در ایران در یک بیانیه مشترک عمومی اعلام کردند دولت مردان ایرانی مسئول مرگ زندانیان هستند. در پی درگذشت آقای هدا صابر، شهادتنامه همبندان او مسئولیت مستقیم دولت مردان را آشکار ساخته است. عبدالکریم لاهیجی، نایب رئیس فدراسیون بین‌المللی جامعه‌های حقوق بشر و رئیس جامعه دفاع از حقوق بشر در ایران گفت درگذشت هدا صابر در زندان اوین نشانی دیگری از خطر بروز فاجعه انسانی در زندان‌های ایران است. کسی که مرتکب هیچ عمل خلافی نشده، یک وکیل دادگستری مثل نسرین ستوده، هدا صابر یک روزنامه نویس و محقق، حاله صحابی یک مدافع حقوق زن، اینها رو میگیرن به زندانهای طولانی محکوم میکنن. خب مسلم است که فقط قصد مجازات اونها رو ندارن، قصد اینو دارن که زندگی اونها رو هم به تمام معنی در هم بشکنن و اونها درس عبرتی باشند برای وکلای دادگستری دیگر، برای دیگر مدافعان حقوق زن، برای دیگر روزنامه نگاران. بنابراین این شیوه واقعا رذیلانه است که در ارتباط با مخالفان سیاسی خودشون یا فعالان جامعه مدنی در پیش گرفتن. آقای لاهیجی، درباره مرگ هدا صابر در زندان گفتید. آقای جعفری دولت‌آبادی، دادستان تهران، گفته که آقای صابر بیمار بوده و بر اثر سکته قلبی فوت کرده. دادستان تهران دروغ میگوید، به لحاظ اینکه اگر اونها میدونستند که هدا صابر بیماره، چرا به مجرد اینکه او اعتصاب غذا کرده او رو به بیمارستان منتقل نکردن؟ میگن اعتصاب غذا نکرده، چرا او اصلا در بیمارستان نبوده، در بهداری زندان اوین بستری نبوده؟ اگر اونها میدونستند که هدا صابر بیماره، اگر هم بعدن، یعنی بعد از اینکه حال او به وخامت گراییده فهمیدن، چرا در بردن سریع او به بهداری تعلل کردن؟ یک، و در بهداری او رو کتک زدن. امروز ماموری که کتک زده احراز هویت شده، هویتش مشخصه. آقای لاهیجی، توی بخشی از بیانیتون گفتید که شرایط زندانهای ایران خیلی پایین تر از موازین و استانداردهای بین المللیه. اگر اینطور هست چه کسی مسئوله؟ مسلم مسئول ماموران جمهوری اسلامی هستند، مسئولان جمهوری اسلامی هستند. از شخص اول مملکت، ببینید وقتی سید علی خامنه ای هر زمانی که از مخالفان سیاسی صحبت میکنه اونها رو به داشتن ارتباط با بیگانگان، با خارجی ها متهم میکنه، یعنی حکم بدرفتاری، حکم حتی کشتن اونها رو هم میده. ولی زو باید شما هم به این عزیزان بگید که عزیزم، پسرم، دخترم، لجاجت نکن و الا میری اونجا، بعد یا میبرن سونا جکوزی و اینها، یا این که نمیدونم اینها، اون کاره خدا نکنه اون کاره که آقای کرودی گفتن که نشده اینها، ولی که یه اتفاقاتی میفته بعد میبرن اونجا و اینها، بعد 20 روزه رب و رو به تو اعتراف میکنه. افسرانه خیلی بد تعمیر میکرده. ما پنج روز فکر کنم، آره پنج روز اونجا بود. بعد از اونجا برخورد مامورین و مسئولین اصلا یکی که طبیعی بود. بعدا اونجا شو بردن اون حرفش این کارگوره از این بازداشتگاه کنیزک کیست؟ شما میخواییم دو تمجه رو نصیری و من تماس گرفتم دیروز، آقای حسین میشون اونجا هست، من نرفتم اونجا صحبت کنم. میدونی چرا؟ چون میترسم، چون که میترسم امروز برم اونجا صحبت کنم علیه یک سری کسایی که من رو دیروز تهدید کردن. من تضمین میخوام از اینکه آقا پس فردا اینهایی که من امروز میرم برای ایشون شهادت میدم، دیگه یخی منو بگیره بگه تو بودی علیه من شهادت دادی، غلط کردی. خیلی شاید صدای شما رو بشنوم، میدونم که نخواستی صورتتو نشون بدی یا اسم واقعی تو به خاطر ملاحظاتی که داشتی برای خانوادت، ولی
خیلی ممکنه صدا تو بشناسم، خیلی ممکنه بدونم کی هستی. دوستات که شاید تو زندان باز بودن، دوستات که شاید متاسفانه دیگه وجود نداشت نباشن و خانواده‌شون دارن صحبتهای تو رو میشنون و شاید آرزو میکردن بچه اونا هم بود و میگفت چی به سرش اومده تو زندان. چی میخوام بهشون بگی؟ صحبت چی باش؟ کجا خوردنتون؟ چی کار کردن؟ بعد از اینکه من کتک خوردم و من آوردن، من رو داخل یک ون مشکی کردن، ماشین ون مشکی کردن که من هیچ کس رو نمی‌دیدم چون تمام صورت‌ها پوشیده بود. پلیس جوری بود که تمام صورت‌ها پوشونده بود، فقط توی ون‌های مشکی آلم پلیس ایران خورده بود. منو بردن داخل کلانتری 104 میدان نیلوفر، داخل خیابون عباس آباد، نزدیک مصلی تهران. خود کلانتری ما رو نبردن. کوچه بغل کلانتری یک ساختمان اطلاعات بزرگ است که مسئول قسمتی که اونجا بود و همدست خود آقای سردار رادان بود، آقای به نام آقای حجبری بود که این اطلاعات رو، یعنی اون میچرخون که چجوری به کدوم قسمت، کدوم منطقه شروع بشه، کدوم منطقه بگیرن، که ما رو توی اطلاعات کلانتری 104 بردن، کوچه پشت کلانتری. من شدیدن تمام بدنم درد میکرد به خاطر اینکه با باتون مورد ضرب و شتم قرار گرفته بودم. وقتی که بالا رفتم، آقای حجبری که اونجا بودن و تعداد زیادی از جوان‌ها که شدیداً خونین و مالین بودن و حاضر میتونم بهتون بگم بینیشون شکسته بود یا حتی صورتشون شدیداً خونی بود، دندوناشون خونی بود، که آقای حجبری گفت من خسته شدم، از صبح دارم میگیرم، دیگه نمیتونم، میخوام برم خونه، خستم، همه اینا رو متقاعد کن به امنیت کشور کهریزک. منو بردن داخل یک اتاقک، همه رو دستبند زدن و به سمت پایین که اومدیم ما رو بردن داخل یک ون مشکی دیگه که ونهای زیادی بود پشت سر هم، همه رو سوار کردن و ما رو بردن به خیابون عشرت آباد، یه همون میدون سپاه که امنیت کل تهران اونجاست. در ساختمان امنیت که باز شد، یک حیاتی بود که ما رفتیم داخل، رفتیم پایین، اونجا ما نشوندن. یه سری آدم ها بودن که صورتشون رو میدیدیم ولی خیلیشون نقاب داشتن. شروع کردن اونجا ما رو به زدن با فحش‌های خیلی بد، فحش‌های فوق‌العاده ناسازا به ما میگفتن و بعد تمام لباس‌های ما رو درآوردن، حتی لباس‌های زیر ما رو شروع کردن، ما رو گشتن و بعد به طرز شدیدی ما رو زدن و داخل یک بازداشتگاه انداختن که شاید بازداشتگاه اندازه یک اتاق فوق‌العاده کوچیک بود و فوق‌العاده کثیف و تمام کسایی که اون تو بودن روی همدیگه خوابیده بودن و شدیداً بوی تعفن اون تو میداد. یعنی هر کسی که نگاه می‌کردم شاید یه جا شکسته بود، خیلی‌ها دست گشت گرفته بودن که زده بودنشون، برده بودن دستشون رو گشت گرفته بودن و برده بودن، یعنی به این حالت. خیلی هاشون به علت باتوم های برقی که بهشون خورده بود اونطور نشسته بودن و اصلا نوستن اجاش تکون بخورن. اونطور بودیم، ساعت تقریبا 2 شب بود تا اینکه در بازداشتگاه باز شد، یه سری ریختن تو پلیس های نقابدار مشکی و به طرز فجیعی ما رو زدن با باتوم‌های برقی، اسپری فلفل، جوری که همه سرفه می‌کردن، حتی کسایی که فوق‌العاده مجروح بودن و نمی‌تونستن پشت کسی دیگه قایم شن یا از خودشون دفاع کنن یا مثلا آدم‌های لاغرتر می‌خواستن پشت آدم‌های بزرگتر به قول معروف خودشون رو پنهان کنن، اونایی که مجروح بودن نمی‌تونن از اون تکون بخورن، حتی با باتوم‌های برقی اون مجروح رو 2 مرتبه می‌زد، جوری که شاید لرزه به تنم مثلا تمام همه انسانهایی که اون تو بودن می افتاد. بیرون بازداشتگاه، نرده های بازداشتگاه جوری بود که من میتونستم بیرون رو ببینم و بیرون بازداشتگاه 2 تا در سبز رنگ بود که انفرادی بود که بعد از چند دقیقه من دیدم که وقتی پلیس ها رفتن بیرون و همه ناله میکردن از درد و من به خاطر اینکه نزدیک در بودم، نشسته بودم چون هیچ جای دیگه ای نبود، دیدیم که صدای فوق العاده داد و بیدادی داره میاد که انگار یک نفر شهیدن دارن میزنن.
و دیدم که یک نفر رو با گونی، با یک گونی فوق‌العاده بزرگ از راه پله‌های همون جایی که ما رو آوردن پایین زدن و آوردن پایین، در گونی رو باز کردند، اون رو داخل اتاق انفرادی انداختن و هر 10 دقیقه یک بار در انفرادی رو باز میکردن و 2 مرتبه میدادن، به خاطر اینکه ناله میکرد خیلی درد داشت 2 مرتبه میدادن. اونا میدونن تو گوانتانامو چه اتفاقی داره میفته، چرا هیچ وقت نمیرن درمان بکنن، با اینکه میدونن فجیع ترین جنایات انسانی در زندان های خارج از کشور آمریکا و حتی داخل آمریکا داره اتفاق میفته. اما ساعت تقریبا 3:30 شب بود که ما رو منتقل کردن طبقه بالا، 3 نفر به 3 نفر. آقای طبقه بالا نشسته بود به نام قاضی نمازی، قاضی خیلی معروفیه که مال دادگاه انقلاب تهران خیابان معلمه و اصلا به هیچ کس رحم نمی کنه، یعنی کاری نداره که کی چی میگه کی چی نمیگه، اصلا هر کسی گوش نمی کنه، دقت نمی کنه. خلاصه ما رو به طبقه بالا بردن و آقای قاضی نمازی نشسته بود، 3 نفر 3 نفر بازجو میکرد، میز خیلی بزرگی جلوشون بود که یک عده نشسته بودن، خود آقای حجبی و خیلی های دیگه. آقای قاضی نمازی به پرونده ای رو جلو من گذاشت که این پرونده شماست، برو میز بغل که آقای دیگه اونجا نشسته بودن، گفتن که اینجا رو امضا کن و برو پیش آقای قاضی نمازی. و وقتی که من خوندم گفتم فقط سر این کار بکنم، وقتی من خوندم دیدم که تمام اتهاماتی که ممکنه توی قانون به یک انسان بسته بشه به تمام کسانی که گرفته بودن زده شده بود. فردای اون روز ما رو بردن، ساعت 12:30 شب بود، 2 مرتبه که ما تو همون اطلاعات موندیم، 12:30 شب ما رو بردن داخل یک اتوبوس خیلی بزرگ کردم که اتوبوس اصلا صندلی نداشت. علاوه بر این که ما 30 نفر توی اون اتاق بودیم، توی جاهای دیگه اطلاعات وجود داشتن، ولی ما 30 نفر رو بخواستن اتاق خالی کنن برای کسان دیگه، ما 30 نفر رو تمام کردن نزدیک 20 نفر رو داخل اتوبوس و بقیه رو داخل ونهای مشکی، همه رو بدون با هم دیگه بردن و ماشین های پلیس ما رو اسکورت میکرد، به خاطر اینکه ماشین های پلیس موتور ما رو اسکورت میکرد که بخوان ما رو ببرن به سمت کشیزک. چشمان ما بسته شده بود، دستانمون رو با یک پلاستیک خیلی سفت که مثل پلاستیک بسیار باریک دستبند بود از پشت بسته شده بود، پاهمون پابند داشت و چشمان بسته بود. ما رو داخل اتوبوس کردن، خوابوندن، اصلا یکی که نشستیم روی دو پا، پلیس های نقابدار مشکی شدیدن دور تا دور اتوبوس رو گرفته بودن و فوش میدادن، میزدن، تا اینکه اتوبوس یه جایی استوب کرد و بعد از چند دقیقه ما دیدیم که یکی یکی ما رو پیاده میکنن و وقتی میخوام پیاده کنن داخل اتوبوس چشم رو باز میکنن، اما پابند و دستبند رو دستت میدونی رو درست کرده و وسط میدون با پلیس‌هاش، پلیس‌های مشکی که پلیس‌های مشکی دایره درست کرده بودن، دونه به دونه ما رو وسط اون میدون میکردن و تمام پلیس‌ها باتون داشتن بدون استثنا. هر کسی که داخل میدون میکردن، شما فرض کنید 5 دقیقه 10 تا پلیس با باتون شما رو بزنن، تو 5 دقیقه دیگه هیچی برای شما نمیمونه. 5 دقیقه توی دور اون میدون میزدن و شما دستبندش رو اصلا نمیتونی تکون بخوری. مأمورین و رئیس زندان چشم نیروهای ستادی دور دیده بود این کارو کرد یا شخصا تصمیم گرفته بود اینطوری برخورد کنه؟ نه، خود سر نگاه کنید، اونا خود سر این عمل رو کردن.